روزان و شبان سپردند. اهریمن نآمد. بی او همه چیز تارید. ستاره شناس که از گردش در ماه بازگشت، در کوچه و بازار گامید و لاپید. گاه جادوگر بیزاری از پشت سنگ پرتافت، گریخت. مارگت که دلش برای اهریمن تپید و از ندیدنش افسرد، سرانجام فراموشید. اورسولا نیز دختر را آگاهاند که ویلهلم از برای رشک ورزی به اهریمن و مهرناکامی دل شکسته باده همی گسارد. مارگت پشیمانید، دگر بار به وی گرایست. فرا خواندش تا داییش پدافندد. ویلهلم پدرامید، نوشش واهشت. کوشا نه امیدوار، کارها پسیچید. چند بار با من و سپی گپید، سخن ژرف کافت، چیزی نیافت. کاش اهریمن اینجا بود، هر آینه راهی جست تا داد رسی به سود پدر پیتر فرجامید. گرچه مژده داد وی رهد، زان پس شادان زیاد. از زندان گزارش رسید که پدر پیتر سخت فرسود. نگرانیدم نمیرد. سرانجام روز دادرسی فرا رسید. مردمان از دور و نزدیک آمدند، تالار درآکند. همه بودند مگر زندانی که بس نزار بود تا آنجا باشد. مارگت نآسود، دل شورید. انبان پول آوردند، پرپره ها روی میزی چیدند، شمردند. ستاره شناس به گواه گاه فرا خوانده آمد. بهترین جامعش پوشیده بود. فرایند پرسش و پاسخ آغازید. این پول آن شماست؟ آری. چسان داشتید؟ در راه یافتم. کی؟ بیش از 2 سال پیش. با آن چه گذاردید؟ خانه آوردم، گوشه‌ای در نگرشگاهم نهفتم تا خداوندگارش یابم. کوشیدید؟ چند ماه جستم، کس نیافتم. آنگاه چه ورزیدید؟ جویش فروهشتم، بخواستم آن را هزینه کردن از برای ساختن پرورشگاهی ویژه بی سرپرست کودکان در کنار کاژه پارسا زنان. پول از نهانگاه بیرون آوردم، باز شمردم. سپس چه شد؟ پدر پیتر را دیدم که پسم ایستاد. کسانی منگیدند،
جهان چنین بود. دگرانی ژکیدند دروغ بافت. دادوری پرسید نگرانی دید؟ نه، زیرا وی هرگاه دستش تنگید سرزده آمد. مارگت سرخید از این ژاژخایی، شرمید که داییش دریوخت آن هم از چنین نابکاری. بخواست خروشیدن، خشم فرو خورد. ستاره شناس افزود با این همه بخواستم سالی درنگیدن، بسی جستن. هنگامی که شنودم پدر پیتر پولی یافت، پدرامیدم بد نگمانیدم. آنگاه که خانه آمدم انبان نیافتم، ندانستم که رو بود. سپس آگاهیدم وی پول در راه یافت چون من. پرپره ها زر بودند به سان پرپره های من. شمار آنان 1107 برابر آنچه داشتم. ستاره شناس سخن فرجامید، مردمان را در گرفت. ویلهلم پس از پرسش هایی از او ما را فراخواند. داستان گفتیم، مردمان خندیدند، شرمیدیم. ویلهلم نومید بود، چهره اش آن را نماد. گرچه دادگاه و شنوندگان گفتار ستاره شناس سخت توانستند باوریدن، پذیرش داستان پدر پیتر ناشدنی بود. آنگاه نماینده ستاره شناس روی به ما کرد و واژید: از شما چیزی نپرسم، چه گزارشتان بس نازک بود، شکستنش بیداد. دیگر بار همه خندیدند، باز شرمیدیم. سپس لاغید گواژید که این داستان کودکانه و نابخردانه بود. کسان را آنسان خنداند تا گریستند. مارگت دیگر بر نتافت، در شکست، زارید. پژولیدم. شگفتا ناگاه اهریمن را دیدم، ایستاده کنار ویلهلم. چه ناهمگون نمادند. اهریمن توانا، سرفراز. دویومی پریشیده، خمیده. آسودم، پس و پیش نگاهیدم، کس ندیدش، ناپیدا بود. هنوز کارگزار ستاره شناس سخن نفرجامید که اهریمن با ویلهلم یگانید. دیگر ندیدمش. آنگاه چشمان ویلهلم رخشیدند. کارگزار پول را نماد. درایید.
پول پرستی کهن بنیاد پلشتی است، نو پیروزیش رسوایی پیرمردی، دست یارانش گمراه نو جوانانی. گر این پرپره ها توانند واژیدن، فریب خستویند. ویلهلم برخاست، واژید. از گواهی دادخواه دانستم پول را بیش از 2 سال پیش در راه یافت. درست است؟ ستاره شناس پاسخید: آری. زان پس آن پول نزدش بود تا واپسین روز دیسال. چنین است؟ ستاره شناس سر جنباند. ویلهلم داد رسان را نگریست، گفت: گر نمایم پولی که اینجاست آن پول نباشد، هر آینه آن دادخواه نیست. یکی از دادوران واژید. چنین است، هرچند گر نو گواهی دارید، پیشتر دادگاه را آگاهانیدن بایید. نماینده ستاره شناس ستیهید. دادرسان پس از رایزنی جستار ویلهلم پذیرفتند. وی گفت: نو گواهی نیست، رهنمونم خود پرپره هاست. دادوری پرسید: پرپره ها چه توانند واژیدن؟ ویلهلم پاسخید: گویند دیسال با 6 نداشتند. رویشان نگرید، سال شمارشان بینید که چه گاه زده آمدند. دادوران پرپره ها وارسیدند، شگفتند. همگنان ویلهلم ستودند. سرانجام داد نامه خواندند: همه پرپره ها مگر 4 تا امسال زده آمدند. دادگاه همدردی خیش با پدر پیتر بردهد، از او پوزد. بدینسان پرپره ها واژیدند، راز گشودند. مردمان فراز آمدند، مارگت را شاد باش گفتند، ویلهلم را آفرین خواندند. اهریمن کناری ایستاد، نگاهید، کسان آمدند، از میانش گذشتند، ندانستند. ویلهلم باز راند که ندانست چرا پیشتر به پرپره ها نندیشید. ناگاه چیزی انگیختش، گرچه آنان را هرگز نپسود. راستگو بود، نلاپید که از آغاز دانست. آن تابش را دیگر در چشمانش ندیدم. مارگت نزدش آمد، سپاسید. ستاره شناس ناپدرام دشنام گویان برفت. سلومون نیز پول پس گرفت.
نگاهیدم، اهریمن ندیدم. پنداشتم به زندان رفت از برای مژده دادن. ما هم شادان بدان سوی شتافتیم. در این میان اهریمن خود را به پیر دربند نماد. وی را گفت دادگاه دزدش شناخت. زندانی یکه خورد، روان پریشید، کالفت. هنگامی که رسیدیم، پدر پیتر زندانبانان را سان همی دید. خیش را شاهنشاه انگاشت، اوشان را گنجور، دریا سالار، سپاه پت، شاه پور نامید. بس خرم بود. مارگت داییش را آگوشید، گریست. همگنان پشولیدند. سال خورد مرد خواهرزاده شناخت، نواخت، گفت نشاید شاه دختی برابر مردمان زاریدن. تو را چه شود؟ مرا همی گوی تا چارم. پیرامون نگریست، اورسولا را دید که اشک سترد. شگفت، چرا مویی؟ پیرزن گریان واژید که دل تنگید. پدر پیتر اندیشید، دندید. این نژاد بیوه همیشه پوشیده سخن گوید. آنگاه ویلهلم را دید، واژید. شهزاده هندوستان، چنین انگارم که شاه دختم بر تو شیبد. دیگر با مهرتان نستیهم، هر آینه اشکایش خشکند. کنارت بر اورنگ نشیند. پس از من این پادشاهی مردریگیست برایتان. بانوی من پدرامیدی؟ نواختش، بوسیدش. سپس به دیگران نگاهید، هر کس را سرزمینی بخشید. سپستر شاهوار گامید. مردمان گواژان خروشیدند، دست تکاندند. پیرمرد لبخندید، فرا خمید، دست افراشت، واژید. بندگان من، زندگیتان خجسته بواد. چه اندوهناک چشمندازی. مارگت و اورسولا پیش رفتند، گریستند. در بازگشت به خانه اهریمن را دیدم. نکوهیدم که مرا فریفتی؟ برنا شفت. نفریفتم، گفتم پدر پیتر شاد زیاد. انسان نیز خواهد بودن، همیشه خیش را پادشاه انگارد. به آن نازد، خوشبخت ماند، خوشبخت میرد. پرسیدم شادی و دیوانگی؟ برافروخت، تندید،
یاوه ندرای. ندانی که هوش و خرمی نا همسازند؟ خردمند نپدرامد چه داند زندگی سهمناک است. تنها برخی کالفتگان که خیش را شاه یا ایزد پندارند شادانند. آنچه گذاردم فرو نشاندن ناچیز پرتوی بود که شمایان هوش نامید. عرضیز اندود زیستش در گرداندم، زرین فسانه آفریدم تا در انگارین آسمانش شادمان همی پرد. با این همه ناپدرامی؟ آه کشید. هرچه ورزم نپسندی. این گونه بود اهریمن، یاریش مرگزا یا هوش ربا. پوختم نه از ته دل. افزود مردمان خود فریبند، گول را هستار بینند، زر پندارند، همانا مس باشد. روزی از شوخ سرشتی گفت: پدرامیدم، واژیدم، شناسیمش؟ توفید: باز جاش خاییدی. مردم نژادان همواره لاپند، چیزکی پست و پوچ بس خنداندشان. هزاران آراست خندستان از تار چشمانشان خواهند نهفتن. آیا روزی فرا رسد که مردمان شوخ سرشتی این نابخردی و خام پنداری را دریابند؟ دریابند و خندند، خندند و ویرانند. چه خنده برنده ترین شمشیر است. لابه و خواهش، زر و زور، پیگرد و آزار، در کند فرایندی نادانی را توانند اندکی فرسودن. هر آینه تنها خنده ترکاندش. برابر تازش خنده چیزی نپاید. با این همه جنگ افزار خنده را وانهند تا زنگار گیرد. از کار بستش هراسند. به هر روی این گذشت. روزی به هندوستان ره سپاردیم. در دهکده‌ای تردستی دیدیم که هنگامه نهاد. پیرامونش انبوه کسان، چشم بندیش گیرا بود، گرچه اهریمن برو چیرید. از اهریمن درخواستم چشمه‌ای نماید، پذیرفت. خیش را به ریخت بومیان درگرداند، با دستار و نیم شلوار. مرا نیز دانش زبان اوشان بخشید. تردست در گلدانی دانه کاشت، با ژنده‌ای پوشاندش.
اندکی سپرد، جنده جنبید، افراخت، هنگام گیر برداشتش. درخت چه نماد، پربرگ، با رسید میوگانی. خوردیم، خوشگوار بودند. اهریمن پرسید، چرا گلدان پوشاندی؟ زیر آفتاب نتوانی رویاندن؟ نه، کس نتواند. پس نو آموزی بیش نی، دانه ده. اهریمن دانه گرفت، پرسید، چه رویانم؟ تردست پاسخید، گیلاس دانه است، گیلاس روید. اهریمن واژید، ساده باشد، هر خام دستی تواند. خواهی نارنگ رویانم؟ مرد خندید، آری. اهریمن افسود، دگر میوگانی نیز برآورد؟ همه خندیدند، گر خدا خواهد. اهریمن دانه در زمین کاشت، مشتی خاک برش ریخت، فرمود، برخیز. جوانه ای نماد، شتابان رست. در کوته زمانی درختی گشت سترگ. شگفتیم، در سایش نشستیم، آرمیدیم، شاخ ساران دیدیم، آراسته به گونه گون میوگان، نارنگ، موز، هلو، گیلاس، آلو. سبدان آوردند، آکندند، مردمان انبوهیدند، اهریمن پشردند، ستودند، دست بوسیدند، شاه تردستان نامیدند. دگران نیز آگاهیدند، دوان آمدند، سبد در دست، تا این شگفت بینند. میوگان چیدند، باز رستند. آنگاه مردی نابومی زراح رسید، سپید جامه با کلاهی آفتابی. قرید، سگان، دیگر نبینمتان. این درخت بر زمین من است، آن من است. سبدان فرو نهادند، سر خماندند. اهریمن به شیوه هندوان، بر پیشانی انگشتان فراخمید، واژید، سرور گذارید اندکی بیشتر میوه چینند. درخت نیاز یک سالتان برآورد. مردک تندید، هرزه گرد، خموش. با دست وارش کوفتش، لگدی نیز پراندش. بیدرنگ میوگان بر شاخساران گندیدند، برگان پشمردند، فرو ریختند. بیگانه شگفت سهمید، اهریمن واژید، درخت نیکو همی پای، چه تندرستیتان یگانید. دیگر بر ندهد، گر خوب پاسی و پجوری،
بلند زیاد. شبانگاه نروز هر تسوکی یک بار، خودت تنها آبش ده. گر فراموشی درخت میرد، تو نیز به زادگاهت باز نگرد، هرگز به دانجا نرسی. تو را پندم زمین نفروش، به مزد هم نده. مردک گیجید هیچ نواشید، ناگاه چشمندازم درگشت، نازمینی دیدم اهریمن نامیدش سرندیب. اندیشیدم پادفراهی بود سخت، کاش بیگانه را کشت یا کالفت. اهریمن رای خواند، بر همسرش دل سوختم، از زادگاهش آید تا شوی بیند. کوشد وی را پذیراندن، که دیگر سال به سرزمینشان بازگردند. نداند مردش پای بست درخت است، آرزویش تباهد، دور از زاد بوم میرد. پرسیدم شوی داستان نگوید؟ مردک کس نباورد، راز نگشاید، ترسد در خواب واجد. زاوران نیوشند، آیا بومیان در نیافتند چه گفتی؟ نه، گرچه بیگانه از این پندار همیشه هراسد. شبان خواب بیند که بندگانش درخت بریدند، روزان نیز نآساید. چون این کیفری وی را بشاید، که سنگ دل خاوندیست. شگفتم از این کینتوزی. اهریمن، آنچه گفتی باورید؟ نه در آغاز، گرچه پیدایش درخت، رنگارنگی میوگان، گندیدنشان، ریزش برگان، ناپدیدی ما، اینان نتواند گواردن. ناگزیر درخت همی پساند، با این همه دوراندیشانه کشیشی فراخواند، تا از درخت افسون زداید. این نیز از شوخ سرشتی مردمان. کشیش را چه گوید؟ واجدش تردستی درخت فسود. دینیار بسی کوشد، پاد افسون خواند، چیزی در نگردد. بیگانه نومید درخت باز پساند. در آییدم، هر آینه کشیش درخت سوزاند، که جادو گیاهیست. اهریمن گفت گر در سرزمین ترسایان باشد، درخت و مرد با هم سوزانند، نه در هندوستان. بیگانه پریستار تاراند، درخت پژورد. چه دشوار زیستی به وی دادی؟ باری
ره نوشتیم، جای جای زمین گشتیم. اهریمن شگفت ها نماد، پلشتی دیدم، پستی مردم نژادان دیدم. نخواست مرا رنجاندن، نژاد من آنسان نگریست که دانشمندی موران نگاهید.